رساله اول پولس رسول به تیموتائوس اول تیموتائوس فصل اول از طرف پولس که به فرمان نجات دهنده ما خدا و به دستور مسیح عیسی امید ما رسول مسیح عیسی است به تیموتائوس فرزند حقیقی من در ایمان تقدیم می گردد. از طرف خدای پدر و خداوند ما مسیح عیسی فیض و رحمت و سلامتی به تو باد. همچنان که در سر راه خود به مقدونیه به تو اصرار کردم، باز هم از تو می خواهم که در افسوس بمانی. در آنجا بعضی اشخاص تعالیم نادرست می دهند و تو باید به آنها امر کنی که از این کار دست بردارند. به آنها بگو که خود را با افسانه ها و شجرنامه های بی پایانی که انسان را به مجادله می کشانند سرگرم نسازند. اینها به پیشرفت نقشه خدا که از راه ایمان شناخته می شود کمکی نمی کنند. هدف تعلیم ما تازه ساختن محبتی است که از دل پاک و وجدان روشن و ایمان خالص پدید می آید. بعضی اشخاص از این چیزها روی گردانیده و در مباحثات احمقانه راه خود را گم کردند. آنها می خواهند معلمان شریعت باشند بدون آن که بفهمند چی می گویند و یا درباره چه چیز این طور با اطمینان سخن می گویند. ما می دانیم شریعت وقتی نیکوست که به طرز صحیحی از آن استفاده شود. البته باید دانست که قوانین برای نیکان وضع نشده بلکه برای اشخاص متمرد و سرکش، برای خدا ناشناسان، گناهکاران، ناپاکان، بیدینان، قاتلان پدر، قاتلان مادر، آدمکشان، زشتکاران، لواطگران، آدم دزدان، دروغگویان و اشخاصی که شهادت دروغ می دهند و هر عمل دیگری که برخلاف تعلیم درست باشد. آن تعلیمی که در انجیل یافت می شود، یعنی مژده پرجلال خدای متبارک که به من سپرده شده است تا آن را اعلام کنم. از مسیح عیسی خداوند ما که نیروی این کار را به من داده است شکر می کنم، زیرا او مرا قابل اعتماد دانست و برای خدمت خود برگزید. اگرچه در گذشته به او کفر می گفتم و جفا می رسانیدم و ظلم می کردم، اما خدا به من رحم کرد، زیرا من بی ایمان بودم و نمی دانستم چی می کردم و خداوند فیض سرشار خود را بر من جاری ساخت و آن ایمان و محبت را به من عطا نمود که در پیوستگی با مسیح نصیب ما می گردد. این سخن درست است و کاملا قابل قبول که مسیح عیسی به دنیا آمد تا گناهکاران را نجات بخشد و گناهکاری بزرگتر از من هم نیست، اما به این دلیل رحمت یافتم تا عیسی مسیح در رفتار خود با من که بزرگترین گناهکاران هستم کمال بردباری خود را نشان دهد و من نمونه‌ای باشم برای همه کسانی که بعدها به او ایمان آورده زندگی ابدی خواهند یافت. به پادشاه ابدی و فنا ناپذیر و نادیدنی خدای یکتا تا به ابد عزت و جلال باد. آمین. ای تیموتائوس فرزند من، همانطور که مدتها پیش درباره تو پیشگویی شد، این فرمان را به تو می سپارم و امیدوارم آن سخنان مانند صلاح در این جنگ نیکو تو را یاری دهد و ایمان و وجدان پاک خود را نگه دار. کشتی ایمان بعضی ها به علت گوش ندادن به ندای وجدان در هم شکسته است که از آن جمله همیناووس و اسکندر می باشند که آنها را به شیطان سپردم تا یاد بگیرند که دیگر کفر نگویند.